متاسفانه بعضیا اخیراً اینو رسم کردن و علمی دونستنش که یادگیری موسیقی برای کودکان، برای هوششان، تقویت هوششان خیلی خوبه و متاسفانه خیلی از پدر مادران بچه‌ها رو میبرن کلاسای موسیقی میذارن، حالا به زعم خودشان هوش بچه‌ها رو زیاد بکنن. این حکمش چیه؟ 2 تا سوال دیگه هم دارم. حالا یکی یکی خب جواب این سوالمو برادر میدین عزیز من، یا خب همه رو با هم؟ یک حربه شیطانی ما که نشنیدیم که هوش بچه ها رو زیاد میکنه. بفرمایید. آره، ما که نشنیدیم که کسانی که موسیقی بلدن هوش اونا بالاتره. درسته؟ آنچه که اهل بیت علیهم السلام فرموده که این موسیقی، غنا، اینها نفاق را در قلب، بیدینی، نفاق یعنی بیدین، آدم را بیدین میکنه، بیدینی را در قلب آدم زیاد میکنه، آدم بیدین میشود. آره، 100%. اینه اهل بیت علیهم السلام این را فرموده. بله، آدم اگر بچه‌هاش هیچ درسش را خیلی بخواند، درسایش را بخوانه، درسایی که مدرسه آدم میخوانه اونا خیلی زیاده. ریاضیات پیشرفته بخوانه، مثلا درست هندسه بخواند، الجبر بخوانه، کلکولس بخوانه، خب اینا خیلی سخته. زبان‌های مختلف، زبان‌های خارجی بخوانه، اون چیزایی که جایزه و واقعا هنر آدم را در زندگی کمک میکنه، اینا خیلی زیاده در دنیا آدم به اطفالش یاد بدهد، نه یک چیزی که اون نفاق و مصدر نفاق و مصدر بله فسق و فجور او را آدم به اولادش یاد بده. بله جان.